مزایای سیگار کشیدن چیه؟ سیگار کشیدن چه دستاوردی برای ما داره؟ ما با سیگار کشیدن چی به دست میاریم که یه غیر سیگاری به دست نمیاره؟ سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی خوش اومدین به روز 10 روش ترک سیگار به روش TTAC. در این جلسه میخوایم در مورد مزایای سیگار کشیدن و ترک سیگار با هم صحبت کنیم. ما از روزهای اول دوره اومدیم در مورد دلیل‌های سیگار کشیدنمون صحبت کردیم. اینکه سیگار کشیدن آرامش میده، اینکه سیگار کشیدن استرس رو برطرف میکنه، اینکه سیگار کشیدن تمرکزمون اینور بالا و باورهای غلطی که توی ذهن همه بود دونه دونه بررسی کردیم و دیدیم که هیچ کدوم از اینها منطقی و درست نیست و همش باورهای غلطیه که اومدن با روش شستشوی مغزی به خورد ما دادن و اعتیاد به نیکوتین رو برای ما توی ذهنمون یه غول بیشاخ و دم ساختن که هیچ وقت دستش نمیتونیم رها بشیم و اینو به همون فهموندن که ما برده بیچون و چرای جسم بیجانی مثل سیگاریم. ولی اگر باز گره‌ای توی ذهنتون هست که باز نشده و حل نشده تا اینجای دوره، لطفاً توی کامنت ها بنویسین، در موردشون صحبت میکنیم و بهتون پاسخ میدم. ولی اگر همین الان توی مغزتون نسبت به حرف من گارد پیدا کردین و واقعا فکر میکنین سیگار به شما چیزی میده، به این صحبت من گوش کنین. ببینین دوستان، روی هر محصولی که شما نیاز دارین بهش و میرین خرید میکنین و استفاده میکنین، در مورد مزایای اون محصول بزرگ نوشته و تبلیغشو کرده. مثلا روی قهوه نوشته که این کافئین خون رو بالا میبره و باعث فرش شدن شما میشه. مثلا روی برنج نوشته که آقا این کربوهیدرات بدن شما رو تامین میکنه، بدن ما نیاز به کربوهیدرات داره، نیاز به قند داره برای اینکه انرژی به ما بده و بتونیم ما توی طول روز انرژی داشته باشیم و به فعالیت‌های روزانه‌مون برسیم. مثلا روی انرژیزا نوشته که انرژی تو بالا میبره. با وجود اینکه این محصولات میتونن مضراتی برای ما داشته باشن، ولی اومدن اون مزایای محصول رو بولد کردن و روی اون محصول نوشتن و دارن مشتری جذب میکنن باهاش. ولی روی سیگار چی نوشته؟ هیچ چیز از مزایاش که ننوشته، اتفاقا اومده از مضراتش نوشته که توی ویدیوهای قبلی این مورد رو بررسی کردیم که اصلا دلیل نوشتن مضرات چیه. میتونستن خیلی راحت ننویسن، ولی چرا نوشتن و دلیلش چیه، پشت پرده این قضیه چیه رو کامل با هم دیگه صحبت کردیم. ولی الان بحثمون چیز دیگه ایه. اینکه شما به هر کمپانی تولید کننده هر محصولی تماس بگیری و بگی مزایای محصول شما چیه، طرف میگه 1 2 3 4 5 6 شروع میکنه از مزایای محصولش تعریف کردن و شما رو متقاعد میکنه که اون محصول رو بخری و استفاده کنی. ولی اگر فکر میکنی هنوز که سیگار مزایایی داره، زنگ بزن به شرکت دخانیات. سلام، مزایای محصول شما چیه؟ هیچ جوابی ندارم به تو بدن. مطمئن باشین اگر سیگار مزایایی برای ما داشت، اون بولد میشد و به شکل وحشتناکی توی چشم مردم میکردن این موضوع رو. سطح شهر پر از بیلبوردهای مختلف میشد که سیگار به شما آرامش میده، سیگار به شما اعتماد به نفس میده، سیگار به شما تمرکز میده، سیگار باعث میشه که لاغر شی، سیگار باعث میشه که قدت بلند شه، سیگار باعث میشه که بدن ورزیده تری پیدا کنی، سیگار باعث میشه که غذا کمتر بخوری لاغر شی، سیگار باعث میشه که اینا رو بولد میکردن و تو چشم ما میکردن و روی پاکت سیگار اصلا دیگه جایی نبود که اینا رو بنویسن، پر میشد از مزایای سیگار. از اینه یه دونه از باورهای غلطی که توی ذهن ما کاشتن، یه دونه از دلایلی که شما سیگار میکشین اگر درست بود، اون کمپانی سیگار اون دلیل رو انقدر بولد میکرد که بتونه مشتری جدید برای خودش جذب کنه و فروشش رو بیشتر کنه و اون کمپانیش رو بزرگتر کنه. ولی هیچ کدوم از اینا نیست. دوستان، سیگار هیچ چیزی به ما اضافه نمیکنه. ترک کردن سیگاره که خیلی چیزا به ما اضافه میکنه. سیگار آروم آروم، جوری که حتی متوجه نمیشی، روی همه جنبه های زندگی یه آدم تأثیر میذاره. اینکه کجا بری، با کی مسافرت بری، کی رو سوار ماشینت بکنی که بتونی سیگار بکشی، رفیقات کیا باشن، تو چه جمعی حضور پیدا بکنی، کدوم کافه بری که بتونی سیگار بکشی، رو همه این جوانب تأثیر میذاره. دم دستی ترین دستاوردهایی که شما با ترک کردن سیگار به دست میاری، سلامتی و پوله. اینکه شما سلامتی تو به دست میاری و هزینه کمتری صرف میکنی.
ولی بعد از ترک سیگار متوجه میشی که توی خیلی از جنبه‌های زندگیت که اصلا الان بهشون فکر نمی‌کنی سیگار تاثیر میذاره. من خودم زمانی که سیگاری بودم، صبح که از خواب پا میشدم هیچ انرژی نداشتم. میرفتم سیگار میکشیدم، به زور اون سیگار خودم رو از جام بلند میکردم، میرفتم حالا شروع میکردم به فعالیت‌های روزانه. میرسید ساعت 2-3 بعد از ظهر میشد، انگار اصلا مثل یه بچه‌ای که باید حتما خواب بعد از ظهر داشته باشه. یه جایی پیدا میکردم حالا 10 دقیقه، یه ربع، نیم ساعت نسبت به زمانی که داشتم یه چرتی میزدم، دوباره بلند میشدم، شروع میکردم دوباره به سیگار کشیدنم و این روند ادامه پیدا میکرد تا شب که بخوام بخوابم. ولی به محض اینکه سیگار رو ترک کردم، بعد از 3 روز که عوامل فیزیکی سیگار کاملا توی بدنم از بین رفته بود، سطح انرژی بدن من 3 برابر 4 برابر شده بود. اصلا مثل فشنگ از خواب بلند میشدم، دیگه نیازی به خواب بعد از ظهر نداشتم. واقعا سطح انرژی بدنم چندین برابر شده بود. ناخودآگاه به موضوعی فکر میکردم که وقتی سیگار میکشیدم اصلا بهشون فکر نمیکردم. کسی که روزی 60 نخ سیگار بکشه دیگه اصلا میتونه به ورزش کردن فکر کنه؟ من 4 روز بعد از ترک سیگارم فکر ورزش زد به سرم، رفتم باشگاه ثبت نام کردم. یه باور غلطی که توی مغزتون شاید باشه اینه که سیگار کشیدن باعث میشه که وزنمون کم بشه، در حالی که دقیقاً برعکسه. من بعد از ترک سیگار، درست 4 ماه بعد از ترک سیگار، 15 کیلو وزنم کاهش پیدا کرد، چون ورزش رو شروع کرده بودم. اصلا رژیم غذایی متفاوت شده بود. وقتی سیگار میکشیدم آدم بد غذایی بودم و اینو نمیدونستم. من عاشق غذاهای چرب، غذاهای شیرین، غذاهای شور بودم. چرا؟ چون سیگار کشیدن باعث شده بود طعما رو درست حس نکنم. سس‌های تند، فست فود، غذاهای چرب، غذاهای شور. چای تلخ نمیتونستم بخورم، حتما باید کلی شکر میریختم ته چای و اینا باعث شده بود افزایش وزن پیدا کنم. بعد از ترک سیگار اصلا حس چشایی آدم تغییر میکنه، اصلا مزه جدید غذاها رو تازه حس میکنی. من چای شیرین درست میکردم، صبحونه میخوردم، 1/3 لیوان شکر میریختم. الان که بهش فکر میکنم اصلا چندشم میشه. الان با 1 قاشق شکر اون چای شیرینه اوکیه و میخورم و صبحونه‌مو تموم میشه. بعد از ترک سیگار اصلا سلیقه غذایی تو متفاوت میشه. یه دلیل دیگه اضافه وزن من موقعی که سیگار میکشیدم این بود که من خیلی مشروب میخوردم. چرا؟ چون همش دنبال جمعایی میگشتم که بشینیم یه دوره همی باشه، مشروب بخوریم، بتونیم سیگار بکشیم. درسته همه سیگاریا مشروب نمیخورن، ولی طبق آمار 86% افرادی که الکلیان سیگاری هم هستن. بعد از ترک سیگار من اصلا مصرف الکلم اومد پایین. من دیگه اصلا دنبال این قضیه نمیگشتم. بعد از سیگار کشیدن مصرف قهوه منم حتی کمتر شد. من روزی 4 شات اسپرسو میخوردم به عشق این که سیگار بعدشو بکشم. چرا؟ چون سیگار باعث شد انرژی بدنم بیاد پایین، سعی میکردم با این اسپرسو جبرانش کنم. ولی خب الان بترکونه یه شات اسپرسو تو طول روز میخورم و کاملا انرژیم اوکیه تو اون روز. دوستان، زمانی که من سیگار میکشیدم یه مسئله ای داشتم. من خب با موتور این ور اون ور میرم تو سطح شهر. نوک انگشتای دست من به شدت یخ میزد و این دلیل علمی داره. شما وقتی سیگاری هستی غلظت خونت میره بالا، این رگ‌های خونی مغز تنگ میشه، دیواره رگ‌هات و پلاک‌ها میپوشونن، رگ‌هات باریکتر میشه، خون کمتری توی بدن جریان داره. قلبت باید تلاش بیشتری کنه، باید پدر خودشو در بیاره تا بتونه اون خون رو توی بدنت بچرخونه. این باعث میشه خون رسانی به سطح پوستت کمتر بشه، باعث یخ زدن نوک انگشتات توی زمستون میشه، باعث میشه خون کمتری به سطح پوستت برسه، ریزش موی بیشتری داشته باشی، باعث میشه خون رسانی کمتری به سطح پوستت برسه، کلاژن کمتری تولید کنی و زیبایی پوستت کمتر بشه. باعث میشه ویتامین دی کمتری توی بدنت باشه. افراد سیگاری توی بدنشون 30% سطح ویتامین دی کمتر از افراد غیر سیگاریه. ویتامین دی باعث ترمیم بافت پوست میشه. شما 3 روز بعد از سیگار کشیدن پوستت روشن میشه. اصلا برای اینکه بفهمی یه نفر سیگاریه یا نه نیازی نیست حتما ازش بپرسی، به رنگ پوستش که نگاه کنی متوجه میشی. انگار پوستش تیره تر از افراد دیگه است، رنگ لباش تیره میشه. بله، با سیگار نکشیدن آدم زیباتر میشه. مجموع مواردی که بهتون گفتم باعث میشه اعتماد به نفس بیشتری داشته باشی. بزرگترین دستاورد من بعد از ترک سیگار این بود که اعتماد به نفسم رو پیدا کرده بودم. با کاهش وزنم و درست کردن هیکلم،
با اینکه دیگه برده بیچون و چرای یه ماده و یه جسم بیجان نیستم، با اینکه دیگه قرار نیست خودم رو محدود کنم، میتونم با هر آدمی ارتباط بگیرم، با اینکه دیگه بوی گند سیگار نمیدم وقتی میخوام توی جمعی برم. اینا همه باعث افزایش اعتماد به نفس من شده بود. با ترک کردن سیگار دیگه حس اضطراب، ترس، حماقت و گناه نداشتم. قولی رو که من 15 سال توی مغزم ساخته بودم شکست داده بودم. حال میکردم با خودم. اینها حسای زیباییه که شما بعد از ترک سیگار بهش میرسین و تجربه همین حسهای زیبا بود که باعث شد من تصمیم بگیرم این حس رو شیر کنم با افراد مختلف. اولش از دوست و آشنا شروع کردم، بعدش اومدم پیج زدم، شروع کردم به افراد مختلف این روش رو توضیح دادن، اونا هم تونستن موفق بشن. انرژی مثبتی که اونا میدادن وارد زندگی من شد و همین حسای خوب باعث شد که بعد از اون اتفاق وحشتناکی که برای اون افتاد، بستن پیج و اینها، من دوباره به خودم بیام و دوباره استارت رو بزنیم، پیج رو بیاریم بالا، بیایم دوره رو دوباره تهیه کنیم و در اختیار عموم قرار بدیم. از صمیم قلبم برای همتون آرزو میکنم طعم لذت بخش زندگی بدون سیگار رو بچشین و اون موقع است که متوجه میشین الان وقتی که دارین میذارین چقدر مهمه و چقدر دارین کار بزرگی میکنین و چه تصمیم بزرگی توی زندگیتون گرفتین. اون موقع است که با چشیدن لذت زندگی بدون سیگار شروع میکنین به معرفی کردن این دوره به کسایی که دارن هنوز سیگار میکشن. با هم میریم جلو و اون روزا رو تجربه میکنیم. اینو بهتون قول میدم. ممنون از همراهیتون، ممنون از وقت و انرژی که دارین میذارین، ممنون از انرژی خوبی که توی کامنت ها دارین به من میدین. به امید سلامتی همه مردم جهان، مخلص.